از اون موقعی که مینیمو عمل کردم پوستم چرب بود، تیزون صورتم خیلی چرب‌تر شده. توی این ویدیو اومدم بهتون مهم بودن پودر فیکس توی میکاپ رو بگم که چقدر پودر فیکس توی ماندگاری میکاپتون تاثیر داره. من کلا چون پوستم چربه از 2 تا کرم مای میکاپ و فوربر 52 استفاده میکنم که ماندگاری بالایی دارن. روی صفحه‌ام میریزم و پودر فیکس بهش اضافه میکنم. این ترفند واقعا جواب میده و ماندگاری کرمتون بالاتر میره. هم داخل کرم پودر فیکس استفاده میکنم، هم روی کرم یه دور پودر فیکس میزنم. کرمو کاملا ترکیب میکنم با پودر فیکس. روی صورتم اول با براش میزنم و با یه براش بزرگتر و سرتر شروع میکنم کرمو روی صورتم میذارم. اول با براش کرمو پخش میکنم روی صورتم، چون باز این مرحله ماندگاری میکاپ منو بالاتر میبره. براش پخش کردم باعث میشه منافذتونم بسته تر بشه. بعد از براش میام با بلندر روی صورتم ضربه میزنم و کرم پودر رو مچ میکنم روی پوستم که این کار باز ماندگاری میکاپتون رو بالاتر میبره و برای پوستای چرب فوق‌العاده هستش. همونطور که میبینین کرمم تا حد زیادی مات شده، ولی اگر روی این کرمم پودر فیکس نیارم کرمم شروع میکنه به برق افتادن و جمع شدن. قبل از پودر فیکس آوردن تمام چیزای کرمیمو مثل حالا اگر کانتور چرب دارم و کانسیلرم رو روی پوستم میذارم و دوباره کاملا روی پوستم پخششون میکنم و با پوستم مچ میکنم و بعد از این مرحله میرم سراغ پودر فیکس. یک طرف صورتمو اول پودر فیکس میزنم که شما تفاوتش رو ببینید و پودر فیکس دادم برای پوستای چرب و خشک فرق میکنه. من برای پوستای چرب دارم میزنم، با بلندرم حجم زیادی پودر فیکس برم دارم و قسمتایی که میبینید روی پوستم میزنم و بعد از 5 الی 6 دقیقه پودر فیکس از روی پوستم پاک میکنم. هر چقدر روی پوستتون دست بکشین هیچ اتفاقی براش نمیفته و با اون طرف صورتم اگر مقایسه کنین میبینید که خیلی ماتره و کاملا براقیت پوستم گرفته شده. حالا من برای اینکه ماندگاری میکاپ هم باز هم بالاتر بره روش از یه پنکیک استفاده میکنم یا حتی میتونین از کانتور خشک روشنتون استفاده کنین. از پنکیک بیلیارد دارم استفاده میکنم و با براشم به صورت ضربه ای روی قسمت هایی که کانسیلر زدم و پنکیک میزنم و در نهایت هم روی این مرحله کانتور خشکتون رو انجام میدین و بود میدین به صورتتون. این هم ماندگاری پوست من که فوق العاده بالاست و برای پوستای چرب عالیه. دوستتون دارم. خدافظ.